سلام دوستان عزیز، این ویدیویی بود که شاید خیلی منتظرش بودن، چون که من قبلا گفته بودم که میخوام راجع به سفید شدن پوست کره صحبت کنم. اینکه چطور ممکنه که اینا آسیایی یعنی زرد پوستن انقدر پوستشون سفید بشه. اول توی پرانتز بگم که این ویدیو ممکنه طولانی بشه و شاید توی 2 قسمت گفته بشه. بستگی به شما داره اینکه شما چقدر این محتوا ویدیوها رو حمایت میکنید که من بتونم برای ادامه این ویدیو وقت بذارم یا نه، چون که همونطور که میدونید این مدل ویدیوها باید من وقت بذارم و راجع به اون موضوع و سوالی که شما میپرسین برم تحقیق کنم و امروز هم بر اساس تحقیقاتی که کردم میام برای شما این قضیه سفید شدن پوست کره رو توضیح میدم. برای مقدمه بگم که رنگ پوست همه ما انسان ها بر اساس اون ژنی که باش به دنیا اومدیم تعیین میشه و اون ژن رنگ پوست ما رو تا حدی مشخص میکنه. بر طبق صحبت های متخصص پوست کره‌ای که گفته شده که رنگ پوست ما انسان ها قابل تغییره، یعنی اینکه امکان روشن شدن پوست هست. بعضیا میگن ما قرص گلوتاتیون بخوریم یا میدونم تزریق آمپولای گلوتاتیون انجام بدیم امکان داره که ما روشن بشیم. باید بگم که بله، میتونید روشن بشید، ولی قبلش باید چند مورد رو حتما بدونید و بعد برای این کار اقدام کنید. سوال اینجا چی کار کنیم که پوستمون روشن بشه؟ روش هایی که باعث میشه که ما پوست سفیدی داشته باشیم، یکی داروهای خوردنی، داروهای موضعی، داروهای تزریقی و لیزرها و کمک از کادر درمان. ببینیم که کادر درمان هم چقدر میتونه کمک کننده باشه، که من امروز به همه اینا میخوام بپردازم، ولی به شرط که ببینم وقت تا کجا با ما یاری میکنه. گفتم این ویدیو ممکنه که طولانی بشه. چه کسایی میتونن سفید بشن؟ اول اینکه ما 3 مدل نژاد داریم، یه نژاد سیاه پوست، زرد پوست، سفید پوست. مدل نژاد سیاه پوست اینه که تو بدنش رنگدانه ملانین خیلی تولید میشه. مدل سفید پوست، نژاد سفید پوست، توی بدنش رنگدانه ملانین تولید نمیشه، تولیدش کمه. و توی نژاد زرد پوست رنگدانه ملانین تا حدی تولید میشه توی بدنش. و آنچه که رنگ پوست ما رو مشخص میکنه چی میتونه باشه؟ مطمئنا رنگدانه ملانین میتونه باشه. حالا فکر میکنید رنگدانه ملانین تو پوست شما چقدر داره ترشح میشه؟ چقدر توی سلولاتون رنگدانه ملانین دارین؟ به نظرتون خیلی زیاده؟ اگه زیاده که بدونید که پوستتون حتما رنگش تیره است، و اگه کمه بدونید که پوستتون حتما رنگش روشنه. یا مثل من که من به نظر خودم رنگدانه ملانین توی سلولام داره تا یه حدی تولید میشه که پوستم یه حالت نه روشنه نه تیره است، قشنگ میانگینه. این پوست اینجا عکسش رو خواهم گذاشت. داخل پوست بین درم و اپیدرم یه قشای پایه وجود داره که توی این قسمت ملانوسیت‌ها هستن. این کارخونه‌های ملانوسیت‌ها وظیفه‌شون اینه که رنگدانه ملانین رو تولید و ترشح کنن. اگه این کارخونه ملانوسیت‌ها خیلی زیاد کار کنه رنگ پوست تیره میشه، اگه خیلی کم کار کنه رنگ پوست روشن میشه. حتما دارین با خودتون میپرسین که این ملانوسیت‌ها از کجا دستور میگیرن که این ملانینا رو ترشح میکنن؟ باید بگم جواب ژنی که توی بدن شماست و باهاش به دنیا اومدید و یه چیز مادرزادیه. ولی توی کره به گفته پزشک اون ژن رو میتونیم یه تغییراتی بدیم که پوستمون روشن بشه، ولی این به این معنی نیستش که یه سیاه پوست رو بکنیم سفید پوست، یعنی اصلا از یه چیزی به یه چیز دیگه تغییرش بدیم. این امکان پذیر نیست. اینو داخل پرانتز یادتون باشه. این امکان هستش که پتانسیل ژن خودتون رو به حد اکثر خودش برسونید. اگه میخواید بدونید که حد اکثر پتانسیل ژن شما تا کجا هستش، فقط باید به شکمتون نگاه کنید. دیدین یه سری شکمشون، پاهاشون خیلی روشنه؟ یعنی تا اون حد ژنشون پذیرای روشن بودن پوستشون هست. ولی اونایی که مثلا شکمشون یا پوست پاهاشون هنوز سیاهه، بدونید ژن شما تا اون حد فقط میتونه شما رو سفید نگه داره. مثلا من پاهام خیلی سفیده ولی صورتم تا یه حدی سبز است. من میدونم که میتونم ژنم رو به حد اکثرش برسونم و پوست صورتم و سفیدی صورتم به اندازه سفیدی پاهام بکنم. این کارا رو پزشکای کره انجام میدن برای سفید شدن آیدلای کره‌ای و برای سفید شدن پوست یه سری از افراد.
از بچگی به کره‌ای‌ها میگفتن که اگه میخوای سفید بشی با آب برنج صورت خودتو بشور. بعد این دلیل داشتش. دلیلش این بود که توی آب برنج ویتامین B3 و نیاسینامید بودش که الان توی هر محصول پوستی بخوای نگاه کنین 5 تا 10% این ویتامین B3 یا نیاسینامید وجود داره. که این قضیه هم باز بسته به هر پوست متفاوته. یه سری پوستا به این قضیه حساسیت نشون میدن، جوش میزنن، یه سری‌ها نه. من یه قضیه توی تیک تاک هم دیده بودم که دختر خارجی بودش که اومده بود توی کره و توی رستوران ژاپنی کار میکرد. اگه ویدیوشو پیدا کنم حتما این لایه ویدیو خودم میذارم که این دختر با کلا همش داشت برنجا رو میشست و کلا آب برنج با خیلی باش سر و کار بود، با دستش خیلی دستش توی آب برنج بود. بعدش گفتش که من بعد این مدت 1 ماه که توی اون رستوران ژاپنی کار کردم دیدم که دستم کامل سفید شده و بعدش متوجه شدم که آره آب برنج باعث میشه که پوستم روشن بشه و بعدش میگه که من بعد از اون به بعد پوستمو با آب برنج میشورم. خیلی جالب بود. حالا من این واسه آب برنج از کجا پیدا کنم؟ من خودم برنجام همه آماده میخرم، میذارم تو مایکروویو سری پخته میشه. حالا بعد این ویدیو فکر کنم خودم برم دوباره برنج جدا بگیرم و آب برنج بگیرم. یه خورده مراحلی سخته ولی اگه کسایی که میتونن این کار انجام بدن چون بودن و کسایی بودن که نتیجه گرفتن. من خودم به شخصه از ماسک برنج استفاده میکنم که ماسک برنج هم میگن که بوی آب برنج میده و میگن که باعث سفیدی پوست میشه. حالا تا الان چیزی ندیدم خودم، حالا اگه دیدم بهتون میگم. ماسک برنجم آوردم. این ماسک برنج منه، خیلی خوبه، بوی قشنگ برنج میده. عکس برنجشو میبینید شما. یه چیز دیگه که باعث روشن شدن پوست میشه که فکر کنم همه اینو میدونین، ویتامین C هستش. حالا اینجا سوال پیش میاد که شما گفتین که مگه نگفتین کارخونه ملانوسیت ها توی قشای پایه است؟ اگه ما این کرمای موضعی رو بزنیم تا قشای پایه جذب میکنه؟ باید بگم که آره، هر چیزی که میزنید توی پوستتون تا قشای پایه تا اپیدرم جذب میشه. پس حتما کمکاری نکنید و اگه چیزای موضعی خوبی هست برای پوستتون حسابی به پوستتون بزنید، با ضربات پوستتون باعث جذب موادی که به پوستتون زدین بشین. اینی که اینجا می نویسم ستیرائه، این به طور واضح اثر مستقیم روی روشن شدن پوست نداره، ولی اگه محصولاتی استفاده کنید که داخلش این ماده وجود داشته باشه باعث میشه که رنگدانه ملانین شما راحت‌تر تخلیه بشه و به گردش خون شما کمک میکنه و باعث میشه که تون پوست سفیدتری داشته باشین، یعنی روشن‌تری داشته باشین. در کل توی کره کرمای روشن کننده که پزشکای کره تجویز میکنن به اسمشون دومیناز هستش که حالا توی انگلیسی بهش میشه اومیناز گفته میشه. این کرما باعث میشن که ملانین پوستتون کمتر تولید بشه، ولی بازم داخل پرانتز و خیلی قرمز پررنگ بهتون میگم این کرمایی هستن که کمک میکنن پوستتون روشن بشه. یعنی فکر نکنید با این کرما معجزه دریافت میکنید، اینا همه کمک کننده هستن و بیشتر به تلاش های شما بستگی داره، اینکه شما چقدر به پوستتون میرسین و چقدر رعایت میکنید. از بین داروهای موضعی که باعث روشن شدن پوست میشه من اینو استفاده کردم. اینی که میبینید یه حالت کپسولی داره، اینجوری نگاه کنید، یه حالت کپسولی داره مثل آمپول میمونه. یه سر پلاستیکی داره اینجوری که به مدت 30 روز میزنید به پوستتون و من اینو به مدت 30 روز استفاده کردم، یعنی 1 ماه تاثیر خیلی خوبی ازش دیدم و در پوستم 1 درجه بگم نیم درجه روشن‌تر شد. اینم از بین داروهای موضعی من میتونم پیشنهاد کنم، ولی تا جایی که گشتم و رفتم دیدم دیگه این داروی موضعی تولید نمیشه، ولی میشه مشابه این دارو رو تهیه کرد و مصرف کردش. این دارویی که من قبلا ازش استفاده کردم و خب خیلی خوب بود، فقط اینکه خیلی ناراحت شدم که دیگه از این تولید نمیشه. این واقعا داروی خوبی بود، هم ضد چروک بود و همین که باعث روشن شدن پوست میشد. خب داروهای موضعی تموم شد، حالا میرم به بحث داروهای خوردنی و امروز تا داروهای خوردنی این بحث رو ادامه میدم. یکی از اون داروهای خوراکی به اسم تو کره بهش میگن تورانسامین و توی انگلیسی بهش میگن این.
ترانکسامیک اسید بهش گفته میشه. این دارو تجویزیه و بیشتر برای کسایی استفاده میشه که صورتشون ککمک داره و باعث از بین رفتن اون ککمک روی صورتشون میشه. اما باید بگم که عوارضی که این دارو داره باعث میشه که طرف تشنج کنه. برای بعضیا این عوارض وجود داره ولی برای بعضیا این عوارض ممکنه وجود نداشته باشه. این یکی از داروهای خوردنی بود که گفتم. ولی همونطور که خودتون شنیدید این داروی تجویزی عوارض داره دیگه و اینو نمیتونن به هر کسی تجویزش کنن. برای همین توصیه میشه به افراد که از ویتامین C، ویتامین B و ویتامین E که عملکرد آنتی اکسیدانا رو بهتر میکنه و به روشن شدن پوستم کمک میکنه از اینا استفاده کرد. آقا فکر کردم به داروهای تزریقی برسیم ولی خب به داروهای تزریقی هم رسیدیم. داروهای تزریقی هم میگم و اینجا واقعا قسمت یکو میبندم. داروی تزریقی که همتون ازم پرسیدین توی اینستاگرام خیلی زیاد و به بحث اصلی رسیدیم گلوتاتیون بود. ولی این داروی تزریقی باید به طور منظم 10 بار یعنی هفته یه بار زده بشه. ولی بازم با این حال شما باید بدونید که اینا فقط کمک کنندن و باعث نمیشن که اینو بزنید پوستتون یا فردا پوست بندازید و سفید بشید. یعنی این طرز فکر رو باید از ذهنتون دور بندازید. اینا همه کمک کنندن که ژن شما به حد اکثر روشنایی خودش برسه. مثل خوردن ویتامین میمونه دیگه. ویتامینا همه کمک کنندن، مکملا همه کمک کنند. تا الانم هرچی راجع به داروهای موضعی گفتم و داروهای تزریقی دارم میگم، اینا همه باید تا مدت طولانی انجام بشه تا اثرش رو ببینید. یعنی به مدت طولانی باید این کار رو انجام بدید تا اثرش رو کم کم به چشم ببینید. یعنی اینجوری نیستش که یه هفته بزنید بعد ببینید با پوستم یه ذره داره روشن میشه. اصلا اینطوری نیستش. کمک کننده هستن که تا حد اکثری که دی ان ای شما با این روش اجازه میده که پوست روشن‌تری داشته باشید. این تزریق آمپولای گلوتاتیون خیلی هزینه بره و زمان بره. یه روش ارزان‌تر وجود نداره؟ بعد بگم روش ارزان‌تر هستش. این که شما شاید فکر نکنید ولی ویتامین C خوراکی که شما میخورید و مکمله اونم باعث روشن شدن پوستتون میشه. یکی توی اینستاگرام برگشت گفت سال اگه دستتو ببندم میتونی صحبت کنی. حالا میخوام دستم بیارم پایین ببینم میتونم واقعا صحبت کنم. همونطور که گفتم ویتامینای خوردنی همین گلوتاتیون خوردنی رو استفاده کنید میتونه کمک کننده باشه که پوست روشن‌تری داشته باشید. و اینکه یه چیزی که مهمتر از همه است این که ضد آفتاب بزنیم و پوستمون در مقابل اشعه ماورابنفش باید خوب حفظ کنیم. و این روش‌ها و این دستم میخواد بیاد بالا و این محافظت هایی که شما از پوستتون انجام میدین باعث میشه که پوستتون روشن‌تر بشه. میگم همه چی بستگی به سعی و تلاش خودتون داره. باید خیلی به پوستتون برسید. این بود تا داروهای تزریقی که من امروز بهتون گفتم. اگه از این ویدیو خوب حمایت بشه، این اولین محتوای منه که دارم تولید میکنم برای روشن شدن پوست و اینکه شما چجوری از پوستتون مواظبت کنید و کلا یه کانسپت جدید به یوتیوبم دارم اضافه میکنم که راجب بیوتی هستش و اگه شما از این محتوا خوب حمایت کنید خب منو تشویق میکنه که راجب این محتوا بیشتر تمرکزمو بذارم و ویدیو بهتری درست کنم. داروهای تزریقی گفتم بهتون. توی ویدیوی بعدی میخوام لیزرهای سفید کننده و چجوری از کادر درمان کمک بگیریم که پوستمون روشن‌تر بشه صحبت کنم. ویدیو رو حتما با دوستاتون و کسایی که احتیاج به این اطلاعات دارن به اشتراک بذارین و اینکه همین stay tuned and see you on next video. خدافظ.